امروز 14 می 2025 است. رخصت بودم تا یک دفعه پلان و تصمیم گرفتم که امشب برم یگان جای در یگان کو دشت و دره و دمنی سپری کنم، کمپینگ کنم. نفر دست گرفت سر استاد بیا قرار رو باسد یالا کی باشد کی غمگین کار دیگر نکنیم صبح ادامه بدیم. بچه‌ها سلام، امید که جور و صحتمند مست و ملنگ باشین. جایتون به شدت خالی. امروز 14 می 2025 است. رخصت بودم تا یک دفعه پلان و تصمیم گرفتم که امشب برم یگان جای در یگان کو دشت و دره و دمنی سپری کنم، کمپینگ کنم. یک از کمپ سایت های بسیار خوب را که در ایالت میشیگن است. در وبسایت سرچ کردم و اتفاقا چون جریان هفته است امشب در کمپ سایت کمپ گراوند روستیکش در اونجا چند نفری برای امشب ریزرو کرده بود که در مساحه‌ای که من سایت ریزرو کردم اتفاقا هیچ کسی هم نیست. یک جای واقعا خوبی آرام است و خوبیه که امشب هم کسی نیست. ما هم یک هارمونیا دارم. امشب هم اونجا میرم و ببینم تا چند بجه شب را همه گلوه ها را صاف کنیم. واقعا جایتان خالی. امیدوارم که در هر جایی باشین همیتو یگان پلان و برنامه کمپینگ داشته باشین و در کنار از او یگان دوست اندوال داشته باشین در شهرتان که زنگ بزنید که بریم امشب در یگان دره و کوه بالا شویم، در کدام درخت بالا شویم. نه گفتن بلد نباشه. من اول پلان سولو کمپینگ داشتم برای یک دو تا رفیق بسیار خوب پیدا شد. امشب میایم جایش ما که واقعا خالی. امیدوارم که کدام وقتی بتونیم کدام جایی با هم بریم یگان کمپینگ کنیم. فعلا برم یک تعداد وسایل کمپینگ هم دارم در استوری سپورتسمن گودز یا REI. دو تا استوری هست که وسایل کمپینگ پیدا میشه و ممکنه در ایالتی که در جای قریه و جایی که شما زندگی میکنید استوری دیگه هم وجود داشته باشه، ولی در جایی که ما زندگی میکنیم و اکثر شهرهای آمریکا معمولا همین استورا هست. همه وسایل کمپینگ وجود داره. میشه که برین یک سر بزنید اگه نگرفتم. حالا دیده شما که چطور میشه. از چیزایی که در کمپینگ مشکل دارم اینه آشپزی بلد نیستیم. من مقصد پخته میکنم، میگه خوشمزه میانم یا هر چیز پخته میکنم. و اتفاقا در استوری چی از غذاهای کمپینگ برای کو است که تو فامیلی از او گرفته بودم. مثلا که تو مسیج کرده که قابل پخته میکنم نگاه رو کنم. مثلا کمپینگ که آدم میره خودش آشپزی نکنه مثلا نمیده. و این بود که امروز گفتم این کمپینگ ما شما یک دفعه‌ای بود. دفعه‌ای بود هم اسمون آماده است. غیر از او کباب ما هم جور میکردیم. کباب هم پیشکی اخته میکنیم باز بوجا جور کنیم بسیار مزه میده. یک روز پیش که اخته شوند کباب مزه میده دیگه. همین آهنگ یک 24 ساعت هست که مرگ گرفتم من چون حالا من چون دیگه مرایش هم میفهمی؟ کم رسیدیم در دیپ لیک رسیدیم. روستی کمپ گراوند است. این حال دیگه باش که خدا نفر در چیش باشه. آفیسش در چکن حتما هست. اگر نفر نبود اونجا تلفن داره در تلفنش زنگ نزن بازم کنفرمیشن الهی خدا میگه برش تلفنش اونجاست.
باش میدم. فکر کنم نیست. اوکی. نه وقتی بو کردم و گفتم یک نفر است میگم چون حال نبود. باز حالا توی دیگر هم اضافه کردم. بسیار سیستم خوبه خب. اینجا باز چند است فیسش؟ $28. البته $20 از چیش است. کم سایت 45 تا 78 ایستو است. ما در شما در کم سایت 49 هستیم. دمون لوکس جایش. قیمتاش به نظر رو فرق. دیگه نه اینجور چی به درد میخوره؟ نزدیک او باید باشی کمی کیف کنی. سایت 45 تا 54 مستقیم پیش میریم. چلو است؟ البته در این ساحه هیچ کدامش کس دیگه نیست. یعنی فکر کنم که همش از خودم هست. البته 46 است، 47 است پیش 48 است. اون دیگه این 49 است. دیگه کارهای آشپزی هم باید شروع کنی. دو دانه گاز گرفتم ها. یک دونه کفایت میکنه ولی من محض. تو امکان داره که همین گوشت وقت بگیره. اونجا بسیار داره. من سیستم گاز برابر کن. بعد درون بالا نکنی هر چی که میکنی بکن. سیستم گازه؟ ها. سیستم گازه. این گاز برابر کن. یعنی فقط مزنگای گوشت هیچی نکن تا نمیشه. ها. من بگی بخور. اگر میگی والا اونجا بکنیم بهتر است. بعضی وسایل رو آماده کنیم. تمام. بابا چی میکنه؟ نخواهی چی کتا کنه؟ فکر کنم قابلی میشه دیگه. ها؟ شو والا دیده شد چی میشه ما دیگه منتظر خود بستم. دوستا جایتون خالی. آمده هم یک کمپینگ هم تو بسیار
آجیل کدام. دیگه اینجا سعی کنیم چک کنیم. خودت از بدخشان هستی در قابل تجربه دیگه باید خیلی دستی بالا داشته باشی. کوشش میکنی؟ والا من مطمئنم بدون کوششم یک چیز درستی جور میکنم. چی گفتی؟ چطور است؟ من رفت کشی استاد گفته. والا استاد ما چی بگم؟ یک چیزی میشه به نظرت؟ چی کنم همونجا؟ که پخته شود غذا. ما هستیم و شب دراز و قلندر بیدار. اصلی مشکلی ما شما من گوشت بود. چون من از این گازای برای بکپکینگ داشتم و اونو سرکیش یک ذره خورد بود. دیگه نگرانی ما این بود که دیگه یک ذره کلانتر است. ممکنه آتش در کل جایش نرسه. که بالاخره بعد از مدت گوشتش نرم شد و پخته شد دیگه. حالا فقط منتظر هستیم که دم شود. کار تو دل آزاری شغل منو دل داری کار تو دل آزاری شغل منو دل داری تو مشغله ها داری من مشغله ها دارم از دست سری دارم هر شب شاکت است سر. یک نان نخوریم؟ میفهمی کدامش مزه چی میگی؟ میسوزه؟ میفهمی کدام مزه مرا چراغ بدی. استاد کدام چی؟ کی باشد و کی میشه همش مزه میده یک دفعه نانی ما برابر. نه والا دوستا جوتون واقعا قریه بس است. چند نفر؟ فیران برای 3 نفر دست گرفت استاد. دیگه قریه بس است. یالا فقط ما هستیم و نمی خیمه ما و یعنی هم یکی دیگه تو دیگه ما کم گرفتم سری اون استاد نمیشه که سری چی پخته کردیم سری ازو استاد این دیگه کلان سری ازو چی جای شد واقعا استاد نه استاد دست درد نکنه بسیار مزه داره؟ نمی زورچر بهش گفتی نمی زورچر بهش خوش شد نه
خب قابلی ده این فضا باید هم سرچپ باشه یعنی یک فکایی بود. برو فکایی من کاری فکایی بود. شنیدین بچه نفر یک کس نابیناست. خب نیمه رته ختم قرآن فهمیدی؟ یه قدندیوال خود میره اندیوال رو مگسته کن من خود تکوری قطعی یک کسی برابر میشون من خود نمیبینم نه شاید دو نفر تیز بخورن که این تیز خود به من یک اشاره که من با صورت خود برابر کنم یکی رقم نابینا بده اشاره کنم یک دکه مگه بیدی یک دکه بیدی بازی کم دویسه یکی باره پرنده لانه کرده بود نیستی من باره یادویسه ولی پرنده لانه کرده یکی باره نان که شروع میشه این نابینا بعد خدا خیلی تیز بخوره از عریفش این اندیوالش یک دکه بیده که بیاد درکه واسطه این غلط بفرد تیزتر کرد باز یک دکه دیگه این بخی تیزتر کرد فهمیدی؟ دکه سوم که داد این خود سرگوری انداخت گفت او بیاد اون دکه سوم که داد این آمینو خود سرگوری انداخت گفت او بیاد چور است آخرش چی شد؟ خود سرگوری که انداخت دیگه نه بعد از چه خانه که رفت دید بابت یک کبوتر لانه کرده بود تا خودش صدایش جا بزنده از مگه جا بزن مالا میشه نه من چیزی نداره که بزنیم سوره دارم خواه سعید تا سپری همه کشی که باید سری دست باشه نه چه کدی که اینجا چی داره نداره خرس خود نداره نه خیلی نیست باید همین راه کنم من تنها میمانم شاید میترسم میذاره تو خب پیلان تنها را داشتی دفعه قبلی چرا خب آمدی؟ نه دفعه آمدیم تا یک بجه دو بجه شب بودیم کمی دیگه هم پوستا بیا خودت سرسی ما مکسیم میفهم نیسا برابر کم دیگه میزنیم تا زمانی که کبوتر چی لانه نکرده میزنیم نه وقتی لانه کرد بس میگیریم نه زمانی که من یک چپلق دارم چپلق بیارم زمانی که چوچه کرد یک بود پسقال بود دمی پیش پایم اومد من یک چپلق دارم والا اون جواری ها رو بیاریم اونجا زیاد نبیار خون اما سینه مرغ هم میگیریم یک داخلش مواد مندازیم بین زرورخت و قد قوق میمان استاد رولا بله بیشتر چند لقمه دیگه از من 3 لقمه تو زمان که کبوتر لانه نکرده میزنیم کبوتر دانی روزا که دیگه ایت قابلی رو نبینی سرش هم نانم خورده و خب بازم بیا چی خوردی سری شب؟ پیتزا گرفته بودیم رفته بودیم جایت خالی بولینگ رفته بودیم جای ما بیخی خالی باشه ما اینجا لذت بردیم من ایرانم مشتری قشله ایدم از او دم بلیارد و سنوکر از او کده ما اینجا لذت بردیم یه که آقا من بیشتر با چی میگم با از همراهی مردم لذت بردم دیگه این استاد می آوردم راوند سوم برات پیتزا هم فقط سر دل گرفت استاد ایران بوده که سر دل چی گرفتگی پرستد بیادر تو از من خبر نداری تو پیزا میگی ما به اندازه 5 تا پیزا نان خوردیم یعنی سری شب و یک سال دیگه پیش از اینکه ساعت آقا پشتم بیا هنوز هم ولی اگر کمی پایه باشه راوند سوم هم هستم راوند سوم یک چند پنجه بخوانیم من راجی از دوست بتیم نه اوجا داشت شستم نیست کی باشد و کی شعر پیدا کردم چرا من استاد
نه من یه طرف بگیرم ویدیو که بس بگیرم. نه در نوری آتش بگی خوش میاد عاشقانه. نه یعنی بیا یعنی لا واتساپ بیا. خب معلوم میشه. معلوم میشه که می لایف میگه سوایشون. شبی باشد که نوری ماهتاب باشد و گلشن مینا باشد و تنها فقط او باشد و من کی باشد و کی باشد و کی باشد و کی باشد و کی وای باشد و می کی باشد و کی باشد و کی در آن شب من برا دوش لبه نوشش ببوسم وا گه چشم و گه لبهای خاموشش ببوسم وا دو دستم هم به چی؟ کامان چرا از نامه سفایی؟ امشب رقم شده همین شعرهایش باید دوشتمه که در کاغذ کتاب چند دوشته کردم نیام بچه قبل که توری کار چی میشه؟ خبر آمد که شام
بزم رقیبان شده یارم شده یارم حوصله من به سر آمد زبر یار خبر آمد که شب بزم رقیبان شده یارم شده یارم بچه‌ها یک کار دیگر نکنیم چی؟ صبح ادامه بدیم حال خوشه حال نمیدونم اون یک جمع اونجا هست که حالا صدا زیاد نمیره ولی یک کم مورد خوبه این مشکل نداره ها یکم یک لحظه ما تو میشینیم قصه میکنیم بسیار گپی نزنیم. ایرا مبرم در موتر میمونم بخاطر اینکه نم نزنم قصه هم کبوتره جمعش کن.